درود بر دوستان عزیز. امروز میخوام اسلحه‌ای رو به شما معرفی کنم از شرکت تاروس. این اسلحه اسمش هست GX2. خب یک مقدمه از شرکت تاروس خدمتتون بگم. شرکت تاروس یک شرکت برزیلی هست که اسلحه نسبتاً خوبی رو تولید میکنه. حالا کیفیتش خیلی نمیتونیم بگیم عالی هست، ولی بیشترین معروفیتش به خاطر قیمت پایین اسلحه هاش هست نسبت به کمپانی های دیگه. خب اینو که میخوام به شما معرفی کنم، GX2 همونجوری که گفتم یک اسلحه‌ای که اسلحه خیلی جمع و جور کوچیکی هست. هم توی عکس اول ویدیو هم که دیدید فلفل نوین چریزه تقریبا میتونیم بگیم در مورد این صدق میکنه. خب اصل یکی از مشخصاتی که داره اینه که یک لوله کوتاه 3 اینچی رو داره و خیلی جمع و جور هست و در دست جا میگیره. همونجوری که میبینید خیلی اسلحه جمع و جوری هست برای کسایی که میخوان با خودشون هم کنن، تو جیبشون قشنگ جا میشه. این اسلحه با 2 خشاب میاد، یک خشاب اضافه است که میبینید یک اسلحه 9 میلیمتری هست و این هم گلوله های 9 میلیمتری که من لود کردم روی این خشاب. این هم یک دفترچه هست که با هر اسلحه‌ای تقریبا میتونیم بگیم بیاد. یک معمولا سیفتی اینستراکشنش هست که در مورد سیفتی اسلحه میگه، در مورد مینتیننس یا تعمیرات خیلی جزئی و تمیز کردن، موضوع بس کردن اسلحه، یک توضیحات مختصری رو ارائه میده خدمت شما. خب بریم یک جزئیاتی رو از این اسلحه بگم، بعد مقایسهش میکنیم این اسلحه با اسلحه بزرگتر که ببینیم که این فلفل نبین چریزه داستانش چی هست برای این اسلحه. خب این اسلحه همونجوری که میبینید یک سیفتی داره. این دکمه سیفتی هست که وقتی که شما پایین میارید اسلحه سیف میشه و دیگه شلیک نمیکنه. خب برای مسلح کردن خب همونجوری که از این قسمت آپر رو باید ما بکشیم عقب و رها کنیم که یک گلوله رو به جان لوله ببره و مسلح. خب ماشه خیلی ماشه 2 زمانه داره. این ماشه که شما میبینید که یک زائد اینجاش هست، اگر مشخص باشه این ماشه 2 زمانه است. یعنی این که شما اول در مرحله اول این ماشه رو میگیرید و مرحله دوم ماشه رو یعنی میچک کنید. خب پس شد 2 مرحله. مرحله اول مرحله یک تقریبا میتونیم بگیم که مرحله برای نشانه گیری هست که دقتمون بالا میره و مرحله بعدی مرحله شلیک کردن. خب این از این و همینجوری که این اینها قسمت هایی هستن که برای معمولا باز کردن اسلحه از اینها استفاده میشه و ما اسلحه رو باز میکنیم، تمیز میکنیم و سر جاش میذاریم. خب یک قسمت پایین داره اینجا برای معمولا نصب، میشه بگیم چراغ قوه هست، چراغ قوه نمیدونم فلش لایت میگن اینجا. برای فلش لایت هست که اینجا وصل میشه و شما وقتی که در شب بخواد اگر ادامه تیراندازی کنید خیلی چیز خوبی هست. شما یک فلش لایت اینجا دارید که میتونید که اون هدفتون رو ببینید. خب این از این توضیح مختصری در مورد GX2. اینم که قفلی که هست، قفل سیفتی برای که شما زمانی که این اسلحه جایی هست که شما نیستید میتونید قفلش کنید که در دسترس همگان نباشه. خب من یک مقایسه این با این بکنم. ببینید اسلحه 3 اینچی هست، تقریبا 3 اینچ طول لوله است، اسلحه کوچیک و مقایسهش میکنیم با های پوینتش تقریبا میکنم 5-6 اینچ باشه. این قولیه برای خودش از نظر وزن و هیکل و اینها. این 10 میلیمتری هست، اسلحه 10 میلیمتری از های پوینت و اگر کنار هم بگذاریم میبینید که این اسلحه چقدر کوچکتر از این است از نظر ابعاد، ولی کارایی این بسیار بهتر از نظر دقت، از نظر حتی سرعت تیراندازی و بقیه مسائل. این اسلحه با اینکه کوچکتر هست بهتر است. البته ما نمیخوایم بگیم که همه اسلحه کوچکتر بهتر از اسلحه بزرگتر هستن. خب من یک مثال دیگه برای شما دارم که مثلا این اسلحه والتر آرمان هست 9 میلیمتری، یک اسلحه بزرگ از نظر ابعاد خیلی بزرگتر هست. بهش میگن این فول سایز هست، 5 اینچی، 5.5 فکر میکنم اینچ باشه
طول لولش، ولی خیلی کارهای بهتری نسبت به همه این اصلایی که گفتم داره. والتر یکی از بهترین کمپانی‌های اصل اساسی در دنیاست. خب این از این. حتی ما هدفمون امروز معرفی اسلحه تاروس بود. امیدوارم که استفاده برده باشید. ازتون ممنونم از توجه شما و تا برنامه بعدی به یزدان می سپارمتون.